من از قدیمم به این حرف باور نداشتم، هنوزم ندارم. لطفاً به اون معلم بفهمون دیگه این حرفا رو به خورده پسرم نده. بچه من فقط یه پدر داره و اونم منم. آخه لازم نیست انقدر عصبانی بشی. خودت خوب میدونی من سر بعضی چیزا اصلاً کوتاه نمیام. تو، بلال و خودم. حاضر نیستم اینو با کس دیگه ای شریک بشم. احمد، بلال داره حرفاتو میشنوه. برام مهم نیست. میدونی حرفا چه تأثیری روش داره؟ بچه من هویت منه. نمیتونم جایگاه خودمو تو قلب پسرم با کس دیگه ای شریک بشم. امیدوارم اینو به اون فراز بفهمونی. باید حد خودشو بدونه. باید بره دنبال یه کار خوب. من نمیخوام اخراجش کنم. باشه، بهش میگم.